چطور بچه درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن متال هلسینگر، گیمی که یه ذره اینجوری بودم که سه خط می‌نوشتم تو بودم که خب خیلی بد نوشتم، بذار سه خط خوب بنویسم، بعد سه خط خوبو می‌نوشتم تو بودم که خب سه خط دوباره بد می‌نوشتم و قشنگ هی بینش جابجا می‌شد، به خاطر اینکه خود اثر هم تقریبا همین شکلیه، اثری که قطعا دوستش داشتم و تقریبا به هر کسی احتمالاً پیشنهادش بکنم به دلایل مختلفی، جز اونایی که هیچ جوره از اون استتیک و متال و موزیک و چه بدونم هیچ جوره از اون چیزا خوششون نمیاد، که باز به نظرم اگر اون گرافیک و اون رنگ قرمز فضا و هر چی که هست بتونن تحمل کنن، موزیکی که خودشون میخوان میتونن بذارن با همون بی پی ام. یعنی بیان مثلا موزیک رو نگاه کنن، اوکی موزیک میشه بی پی ام 120، موزیکای مورد علاقه خودشون پیدا کنن با بی پی ام 120 و بازی کنن. البته که حالا اونقدر مچ نمیشه، اصلا مودهای مختلفی هستش که بتونین هر کی تو بزنید. کلا به خاطر اینکه گیمو مخصوصا میشه مود کرد و موزیکای مورد علاقه خودتون رو میتونید بریزید، حرکت باحالیه بشه زد. کلا گیم خوبیه بخواید سراغش برید و لذت ببرید. کاش میشد یه سری جا گرافیکش عوض کرد یا اون موزیک بیشتر تاثیر میذاشت رو محیط یه سری چیزا. و بازی خوبیه. خب نمیتونم ببرمش توی اون سطح فوق العاده شاهکار فلان، قطعا نه. حالا شاید بتونم یه سری جا بگم خیلی خوبه، ولی متاسفانه نه. یعنی یه سری جا میگم چطور سه خط مینوشتم خوب بود، سه خط مینوشتم بد بود، من اینطوری بودم که با هیچ کدوم اونطور که باید نمیتونم کنار بیام، ولی جفتش حقیقته. حالا مثلا میگم یه طرف 3 ساعت بازی خیلی کوتاهه، یه طرف خیلی بلنده، به خاطر اینکه توی اون 3 ساعت آهنگا تقریبا اون شکل تمپویی که دارن و یکی بودنشون باعث میشه چیزها تو بازی بلند بشه و شاید اگه پشت سر هم بازی کنید خیلی خسته بشید و حس کنید که کار خاصی نمی‌کنید، مخصوصا اگه از همون اول بازیتون اوکی باشه، رو ریتم سوار باشید یا اینکه صرفا بخواید تمام کنید. حالا من یه سری چیزای کلی نوشتم همینطوری، میریم راجع بهشون صحبت می‌کنم بیشتر، ولی می‌خواستم واسه اونایی که مثلا چه بدونم همون 2 دقیقه اول ویدیو رو می‌بینن و دیگه نمی‌خوان سراغ اسپویلر و اینا بریم. حالا جای اسپویلر هم که اونقدر در کار نیست، داستان بازی هم چیزی نیستش که بگم اسپویل میشه عجیب و غریب، ولی مثلا اگه تجربه نکردید دیگه تا همینقدر بدونید بسه. به نظرم از اینجا به بعد کسایی ویدیو رو بهتر متوجه میشن یا درک میکنن که اثر رو تجربه کردن. یه ذره چیزی که می‌نویسم یکم رندومه، یعنی ممکنه پرت و پلا باشه. پرت و پلا از این که شاخه به شاخه، یعنی یه لحظه راجع به یه چیز صحبت میکنم، یه لحظه راجع به یه چیز دیگه، حالا ببینم چیکارش میتونم بکنم. اوکی، یه کاری که همون اول بعد میکردم، همون اول ویدیو بعد میگفتم اینه که آقا it's not the first rhythm shooter guys, stop the cap jeez. یعنی اصلا من کل تاریخچه این قضیه رو کاری ندارم، صرفا یه گیم دیگه بخوام مثال بزنم برای این قضیه، بولت پر منت هست، پس چرا اونو نگم. و یه سری جا همونطور که بی پی ام میتونست گیم بهتری باشه، این گیم هم همونه. از یه طرف نسبت به اینکه یه بی پی امی از قبل این بوده که بیشترین الهام بازی هم قطعاً یا باید احتمالاً از اون گرفته باشه، میتونه یک سری ایرادای اونو بگیره، ولی به جاش میاد یه سری جا یه قصه عقب‌تر میاد که انگار واسه مخاطب کژوال تر باشه یا ساده تر باشه، که باعث میشه بدونی یه به هم ریختگی به وجود بیاد. حالا راجبشون صحبت میکنم. موزیکات اوکیه ها، اصلا سر اون که بحثی نیست، ولی سر خود موزیک ها هم باز حتی میشه بحث کرد. حالا چند تا موزیک هست به نظر من واقعا فوق العاده دوست داشتنیه، مثلا موزیک سیستم اف داون که دیگه اصلا میشه آخرم هست و لا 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 43 تا لالا میگه و برو بریم و عزت تمام شده رفت. آی هکین لاوید این آدم فاکین 50 خورده سالشه، بعد همچین صدایی داره. من چقدر دوست دارم و قطعا من وقتی دمو رو بازی کردم، مثلا تریلر بازی اومد اینطوری بود که رندی سرچ آرکنمی این اون، خود قطعا میرم سراغش، اصلا امکان نداشت من این اثر رو تجربه نکنم، ولی دراپش کردم. که حالا این دراپ کردنم به خاطر تجربه اشتباهی بود که داشتم. البته من متاسفانه بی پی ام هم تموم نکردم. اونو که تموم کنم اونجا بیشتر راجع به ضعف‌های متال هلسینگر یا برتری‌هاش صحبت میکنم، چون یه موقع هست یه چیزی تو بازار انقدر کمه یا مشابهش نیست که شما نیاز داری اون یکی رو تجربه کنی که هایلایت‌های هر کدوم یا ایرادهاشون بیشتر تو چشمت بزن. دنبال این نیستم حتما مثلا فقط ایرادی یه چیزی رو پیدا کنم، دنبال اینم اون چیزی که دوست دارم بتونه بهتر بشه و یه موقعی ممکنه یه سری چیزا توی چشم نباشه، یک اثر مشابه بهت بفهمونه که تو دقیقاً چی رو نیاز داری. حالا بی پی ام رو دراپ کردم، اصلا سر یه چیز دیگه بود، ولی متال هلسینگر رو من 2 سال پیش دراپ کردم. اگه یادتون باشه من از دموش هم ویدیو گذاشتم توی چنلم همون موقع، هم بازی اومد. اصلا من به خاطر اینکه دمو رو بازی کردم و دوست داشتم، خواننده‌ها رو دیدم تو من دیوان اینو باید بگیرم، اصلا من اهمیتی نداره گیم پس میاد من این دیوان رو باید بگیرم و گرفتم هم و رفتم هم. منتها من اون موقع پارتنری داشتم حالا و برای این پارتنر خودم چیز کردم. اصلا چرا گفتم پارتنر، نباید میگفتم
دوستم همیشه دارم میگم دوستم، نمیدونم چرا این سری گفتم پارتنر، اصلا تا حالا نگفته بودم، نمیدونم خیلی رندوم بود، مهم نیست کاتی نمیکنم. فامیلی شیر کردم من برای این فامیلی شیر کردم، بعد یه اتفاقی افتاد، سیو من رفت برای اون، سیو اون اومد برای من، یا چی شد چه مرضی شد، اون پروگرسی که من برده بودم جلو از اونجا به بعد اون رفت. خب و من که بازی میکردم اینطوری بودم که اوکی من از این میشه به بعد باید دوباره برم دیگه، میرفتم کاتسین نمیدم، اصلا متوجهم نمیشدم، چون داشتم استریم میکردم چت بچه‌ها اینطوری بودن که آقا تو چرا اینجا بهت کاتسین نشون نمیده، چرا دیالوگ نمیاد. من اینجوری نمیدونم، من میشنو اولین بار دارم میرم، اصلا روش کلیک کردم دارید میبینید دیگه چیزی نیومده که بخوام اسکیپ کنم و فهمیدم که بله سیو به هم ریخته و از اون طرف سیو من واسه یارو رفته، یارو همه اچیومنت های منو داره، من چه بدونم این رنکو به دست آوردم اون رنکو به دست آوردم، همه اینا رو داره. این وسط من تجربه بازیم خراب شد و اصلا اعصابم خورد شد، حالم به هم خورد، تا یکی دو ماه نمیتونستم سمت گیم برم و یه سری بازی دیگه هم چک می‌کردم میدیدم این قضیه سیو باز اتفاق افتاده، اصلا کلا به هم ریخته بود، کلا دراپ کردم و واقعا به یه سری مشکلات هم خوردم و خوردیم و اینا، نمیتونستم اصلا سراغ این گیم برم. اینجوری بودم که ببینید اصلا یادآور چیز مزخرفی بود، میبینید که همین الانم دارم راجعش صحبت می‌کنم. از اون طرف حالا این شکل تجربه الانم که تمام کردم، اگه فول گیمش رو دیده باشید به خاطر این مهمه اینا رو بگم که ممکنه تاثیر الکی مثبت یعنی ارزش افزوده یا چیزای الکی منفی به نسبت حال خودم بگم به اثر که خودم متوجه نشده باشم، هرچند اینا رو برای فول گیم میگم، برای فرست ایمپرشن قطعا سعی می‌کنم جلوی همه این چیزا رو بگیرم و اگه الان چند دقیقه دارم سر این قضیه صحبت می‌کنم به خاطر اینکه بدونید خب یه سری من چه جوری اثر تجربه کردم. از اون طرف این چند وقتی هم که من متال هلسینگر رو رفتم، برای اینکه پشت سر هم من گیمو نمیتونم برم، یعنی جلوتر راجعش صحبت می‌کنم، چرا؟ به خاطر موزیکاشه، ایراد از بازی به نظرم، مگه که بخوام هی موزیکو عوض کنم یا چه بدونم مود بریزم خودم موزیکایی که می‌خوام بریزم یا $4 بدم که 7 8 تا ترک لایسنس شده بهم بده که به نظرم نباید پولی می بود، به خاطر اینکه مود رایگان هست و خودشون میتونن از این فرصت استفاده کنن که حالا 5 6 ترک مفتی بدن، 5 6 ترک خیلی فوق العاده ام، مثلا با یه قیمت خیلی کمی، چون وقتی اون بیرون مود هست من چرا باید به تو پول بدم؟ میدونی تو باید یه سرویس بهتری به من ارائه بدی دیگه، مرز دارم میگم. حالا کاری ندارم با این چیزا، سر این چیزا میشه زیاد بحث کرد، الانم میذارم دارم میذارم جات خاکی. من هر دفعه می‌خواستم مثلا تا 2 صبح نمی‌دونستم چطوری بیدار بمونم و اینا، یهو مثلا بازی می‌کردم، میامشینو میرفتم، اون یه باری که رفتم رکورد می‌کردم، بار دوم سوم که میرفتم تا مثلا 2 بشه دیگه اون رو رکورد نمی‌کردم. اصلا من یه بار اون میشنه یه دونه مونده با آخری داشتم میرفتم، وسطش حالم باز بد شد سر یه قضیه، ولی خب باز رفتم دیگه، اینجوری بودم بذار تمام کنم. و بازی ادیکتیو، بازی یه جوریه که حتی اگر اون فانه رو نداشته باشی توی اون کره خودش یه شکلیه که با سراغش میای و این به نظر من چیز خوبیه، بیشتر روش میتونه سوار بشه که زود خسته کننده نشه سر جا. ولی خب الان مثلا میگم موزیک سیستم افتادن، اصلا من هر چقدر فهم باشم این نباشم پیچ قضیه است، فوق العاده است، انقدر خوبه، اصلا رنج صدایی که سرج داره، بعد اون میشنم به نظرم بالاخره تو بازی یه باس فان میگیری. اوکی بحث باس شد، بذار اینو بگم، تو کل بازی میشه گفت عملاً یه باس بیشتر نیست و من اینو نمیپذیرم که او نه دلیل داستانی داره، این اول اینطوری بوده بعد واسش دلیل داستانی گذاشته، اصلا غیر این نمیتونه باشه، چون چرا باید کل بازی تو فقط یه باس ببینی و اینا فقط پترناشون یه مقدار عوض شه، بعضی جاها دیگه بخوان گنگ بنگ کنن دیگه، بگن آقا همون باس فقط 4 تا با هم، حالا اون باس آخر باز حداقل فان بود، داستانش هم کل داستان بازی میه ولی باز اوکی میشه، این درس دوست من بوده که کشتمش این حرفا، ولی بازی ها بازم اون باس آخره اوکی بود. وپن سر وپن کلا وپن سواپ و ریلود و انیمیشن رو کار ندارم، صرف اون ورایتیه، DLC دادی 2 تا وپن اضافه کردی، چرا یکیش دوباره انگار همون شاتگانه، حالا اون فاز آرچری میگیم باحاله اوکی، خب چرا من توی بازی که راجب موزیک متال هلسینگر همه چی حول محور این قضیه میچرخه من چند تا وپنی ندارم که اینسترومنت باشه؟ یعنی اصلا چرا من گیتار دستم نیست؟ میچه خفنه، یعنی چرا یه ذره خلاقیت توش نداری آخه؟ من که اوکیه اشکالی نداره، ولی میتونم تصور کنم این گیم رو با گیتار برقی، با چه میدونم درام بیا جلوت با درام بزنی، اصلا مگه فوق العاده میشه، فوق العاده میشه. این بازی اصلا میتونه اون بازی باشه که نیاز به مثلا نسخه 2 نداشته باشه، همینطوری تو هی بازی کانتنت اضافه کنی، وپن اضافه کنی، یا اگه نسخه 2 میاد هی از قبلی بهتر میشه، از بس که میتونی یه سری چیز خفن داشته باشه. اینو باید جلوتر میگفتم، ولی دوباره بی پی ام مقایسه کردم که بی پی ام حالت روگلایک بودن داره و شاید خود بی پی ام یه سری چیزا رو میس بده و از اون طرف متا هلسینگر همچین مشکلی نداره، ولی به نظرم متا هلسینگر صورت مسئله رو کلا پاک میکنه. اصلا بحث سر این نیستش که کدوم کجا بهتره کدوم بدتره، هرچند که مهمه و بعداً سرش چیز خواهم کرد، بحث اینه که بازی جدیدتر چرا باید آپشن کمتر داشته باشه. خب چه از اینکه بین بیتا
از بین اونها مثلا هیچ کاری نتونی بکنی، مثلا کار کمتری میتونی بکنی نسبت به BPM، که مثلا اگه بین بیت BPM مثلا یه چیزی بزنی انگار اون موزیکو یه ذره داری دچار تغییر میکنه. اگر حرفه‌ای و درست این کارو بکنی که پیچیده‌تر میکنه دیگه قضیه. خب تو اینجا نمیخواد تو کورتون قضیه داشته باشه، اصلا میتونی یه کاری بکنی بگی آقا این مود رو من در حالتی به تو میدم که حداقل تازه باید دیفیکالتی رو 20 باشه، به خاطر اینکه خب یه سری اگه خوب بازی کنی برتری هم بهت میده دیگه و تو یه سیستم ریسک اند ریوارد میسازی. جدا از اون تو به من همون دقیقاً چیزو میتونی بدی، به جای اینکه مثلا من لودت داشته باشم همون فاز روگلایک رو میتونی بدی، بعد منتها خب اون بیس میشنات انگار جوری نیست که بخواد درست کار کنه. ولی کلا میگم اصلا مود روگلایک چیه، یه سری مودای مختلفی رو میتونه بازی خودش اضافه کنه که اوکیه. فکر کنم توی این آپدیت جدید اینو هورد مود هم اضافه کرده بود که ترای ندادم فعلا، ولی خب بهتر بود که ترای میدادم و ویدیو رکورد میکردم الان. ولی گفتم بازی ادیکتیو، فان، آهنگ اوکیه، در نهایت خوش میگذره. بخوام لیست کنم که چقدر مشکل داره، اگه طرف آزاردهنده میشه، اگه طرف خب این سبکا باید جون بگیره، یعنی تو حتی اگه بخوای بهش کمک کنی هم به نظرم باید ایرادهاش یا پیشنهادات رو بدی که بگی کجاها میتونه بهتر بشه. برای همین فعلا نمیخوام لیست کنم همه چیز رو، یک سری چیزا که تو همون فرست ایمپرشن هم به ذهنم رسیده اونا رو میگم. اگه چیزی بعد از اون متوجه شدم که این ایراد داره، مشکله دیگه، بی خیال، مهم نیست. سعی میکنم اون چیزای بزرگتر رو بگم که حالا بقیه‌اشو بگم اشکالی نداره. یه سری چیزاش هم میتونست عجیب باشه، هم میتونست خیلی هوشمندانه و خلاقانه تو رو هول بده به یه سمت یه چیزی، منتها به شرطی که متوجه اون چیزه بشی یا اصلا بخوای باش درگیر شی. مثلا آقا خیلی جاها عجیب غریبه از این نظر که ببینیم مولتی پلیرت داره میاد پایین ولی انمی خاصی ریسپان نمیشه، اصلا اون مولتی پلیر هیچی. خب انمی‌ها رو زدی و منتظر یهو انمی ریسپان نمیشه، نمیدونم چرا بعضی جاها ریسپانش انقدر طول میکشید. و تو اینطوری خب باید چیکار کنم که از 16x موزیک مثلا نیاد پایین؟ که موزیکو فقط اونطوری میتونم تو کامل تایم حالت خودش بشنوم دیگه. اگه به اندازه کافی که خوب بازی کنید تا اون انمی‌ها میخواد ریسپان شه، اینا انوایرمنت ها رو میتونید نگه دارید که آخرش بزنی، خود اونام اسکور میده، کمبو میده. ولی خب اسپیران هم میخواد بکنید باز یه بحث دیگه است. کلا هزار تا روش مختلف هست. در سطح این حالت ممکن چیکار میکنید؟ سویچ میکنید رو پز، بعد که رو پز شما رو بیت میزنید باعث میشه مولتی پلییر پایین نیاد. ولی هنوز بحث صرفا اون نیست، فاصله ریسپان بین انمی‌ها بعضی موقع هنوز تو مخه. من اینکه آقا من بین شما الان چیکار کنم؟ مولتی پلیرمو زوری بعد نگه دارم، خب انمی نزنم، چرا پیسش یهو بذار من دائما در حال حرکت باشم، مثلا دائما چیز کنم. این از نظر اون فاصله. از نظر چی میگم این قضیه شاید به خاطر این بوده که تو رو هول بده به اون سمتی که بخوای پز استفاده کنی و شاید هوشمندانه است. این بازی مثلا تو تورمنت ها خیلی خوب تو رو هول میده به یه سمتی که یه چیزی یاد بگیری. کاش یه سری گیم اصلا این شکلی یاد میگرفتن، این گیم چالش داشته باشن که به تو بگه آقا من اتوماتیک بین وپنات سواب میکنم، تو هر کیلی که میگیری وپن سواب میشه و توی اون تورمنت هم واسه تو یه چالشی داره، هم بهت ریوارد میده با سیجیله، هم میاد اینطوری میکنه ببین پلی استایل من با وپن سواب اگر تو اینطوری بازی کنی اینجوریه چقدر خوب مثلا تو رو هول میده به این سمت. ولی توی اون بیس گیم اون تورمنت رو در نظر نگیریم. نمیدونم بگم این به خاطر اینه که مثلا بین پز هی جابجا میشی مولتی پلیرت نگهداری بفهمی مثلا چقدر خوبه وپن سواب، که اگه برای این باشه فکر نمی‌کنم، چون تو نهایتش اینه که مولتی پلیرت نگه میداری با پز، دوباره برمیگردی رو همون وپنی که از اول تا آخرش رو هم میری و نمیخوای وپن سواب کنی، چون چه فرقی میکنه و ریتم مغزت با اون ریوالور رو برفرض راحت تره و همونو میری دیگه. یعنی نمیدونم یکی از چیزایی بود که اصلا متوجه نشدم دلیلش چیه. یه چیز تکنیکاله تو رو میخواد به یه سمت خاصی هول بده که از هر جهت مثبتی سعی می‌کردم بهش نگاه کنم، ولی صفا تو بودم که یعنی نمیگم حتما خیلی چیز منفیه یا حتما چیز مثبت و نوب، اصلا جینیس. داستان دیالوگ نریتیو کلا مهه. حتی دیدم که مثلا یه سری ایراد میگرفتن به وایس اکتور پز که این چرا صدای کابوی میده، اصلا بازی متاله، بازی سنگین تو جهنمه. بعد من کجا فاز کابوی داشتم که این بخواد مثلا صدای کابوی طوری بده؟ مگه غرب مثلا مگه چیه مگه؟ که نه من اوکی ام اونقدر با این قضیه مشکلی ندارم. کلا داستان دیالوگ نریتیو یه سری جا فانی بود، فانی که چطوری بگم هیچ که دهنتونو، یعنی چرا اینقدر احمقانه است، چرا اینجوریه، از اون نظر باعث میشه سرگرم کننده فانی خنده‌دار باشه، نه اینکه بگی اصلا شاید هدفشون این بوده که فانی باشه. بعد اون پلات تویستایی که میزد باز اونها هم بیشتر خنده‌دار بود تا اینکه مثلا جدی بگیری و بگی واه چقدر جینیسه، چه نوبویی باشه داره. اصلا داستان نیست، اصلا شما فرض کن داستان در کار یه چیزی هست گذاشتن که همینجوری بری جلو، چیزی نیستش که به نظر من یادتون بمونه، به اون شکل لذت ببرید. گیم پلی و اوکی خیلی بازی‌ها میدونن که آقا ما می‌خوایم روی گیم پلی فوکس کنیم، ما گیم پلی داریم، حدمون رو میدونیم، همون رو ارائه میدیم، بیشتر از اون سوار نمیشیم. ولی خب هر آدمی
حس میکنم دیگه یک کم هم که بیشتر وقت بذاره بتونه یه چیزی بهتر از این در بیاره. یه سری جاها انگار فقط انقدر دیگه اون بودجه کم بوده یا حالا هر چی بوده دلیلش نمیدونم، فاینطور آقا بذار دیگه، حالا این همینو بذار چیکارش کنه توی اون چک لیستمون، چک لیست داستانا مثل این که بعد بزنید. بعد حالا این قضیه وایس اکتور رو گفتم که صداش کبویه پس به همین دلیل بده، یاد چیز دیگه افتادم. این قابلیت لایسنس ترک خیلی باحاله، اصلا مهم نیستش که مثلا یه سری کرای میکنن وا این دیگه پیور متال نیست، این چرا آهنگ آی لاو یو دین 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 نی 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 چرا اونو داره مثلا میزنه؟ آقا چه فرقی میکنه؟ اتفاقا یه چارم و فاز باحالی رو از خودش میتونه بیاره، بیشتر حتی میتونستن روش سوارشن و صرف یک موزیک نباشه، میتونست تا حدی باشه که انیمیشن و محیطا رو تغییر بده و مثلا تو یه موزیکی رو که برمی‌داری یه وپنی که داری میندازی و اون انیمیای جلود مثل رچن کلنگ میرقصن نسبت به اون موزیکه و به نسبت اون موزیکه ممکنه یه موقعی فرق کنه و توی که داری بعد دی ال سی مثلا وقت میذاری چه می‌دونم پول میگیری بیا یه حرکتی باحال‌تر بزن دیگه، اون موزیک یه فضای باحال‌تر یا چیز کن، خیلی کارا میتونن بکنن. ولی در کل این قابلیت لایسنس اوکیه. از اون طرف گفتم کاش یا قیمته کمتر بود یا حداقل ترک‌های بیشتری بدن، چرا 7 8 ترک دادن و کلا بیخیال شدن، انگار مثلا اونقدر که باید ساپورت نشده که خب تا یه حدی منطقیه، ولی خب اوکیه دیگه. از اون طرف حداقل کالابریشن با داسک زدن که خیلی خفنه، یه سری ترک داشت بی پی امش رو 180 تا 230 فکر کنم بود و پسات 230 که وحشتناک بود. من چون 180 هم به زور داشتم می‌زدم مغزم نمی‌کشه، من همینجوریش رو بی پی ام 100 دارم میس میدم و حس کنم جی کی سیمنز بالا سرم داد میزنه That's not my quick tempo boy, that's not quite my tempo. خیلی چیزه، ولی حداقلش اینه که با داسک کلابریشنی که زدن خوب رایگانه و میتونید مثلا هر میشینی که برید ترکاشو باز کنید و میشینه قبلی رو با اون ترکی میخواید برید که خب چرا که نه. و در رابطه با این آپشنایی که میده، آپدیت ها، اکسسیبیلیتی، آخرام اونقدر که باید چک نکردم، ولی همین الانش هم که 2 سال گذشته فضای خیلی بیشتری داره به نسبت اون اولش که اومده بود برای کاری که میخواید بکنید. با این همه چیزی که دارم میگم قطعا میگم انتظار تریپل ای ندارم، خب با تمام محدودیت‌ها اونجا که میشده کار درست سر اومده. من در نهایت دیمو رو بازی کردم، یه جور حکم کرد که آقا دیمون بازی گرفتم و به نظرم دیلیور کرد. ولی خب این چیزا رو گفتنی میگم یه سری جاها آدم میمونه با چه حسی بگه، چون چی میخوای بری بازی کنی دیگه، 2 تا بیشتر اینجوری تو بازار نیست دیگه. ولی خب یه سری جا نمیدونم خیلی هارش به نظر میاد هم چیزی بگم یا نه، خیلی اونطور که باید پشن توش حساب نمیشه. حالا جور دیگه ای میخواستم بگم، ولی خب به خاطر اینکه تو دیزاین انمی و یک سری چیزا خیلی بهتر میشه عمل کنی. بابا اسم گیم متاله، یعنی متال. اوکی یه سری چیزا که میگم شاید به نظر ایراد فضایی بیاد و خب به نسبت یه سری چیزایی که بازی مشکل داره توش واقعا ایراد فضایی هم هست. مثلا یه چیز دیگه تو بازی داره اذیت میکنه، تو به چی داری گیر میدی؟ و یه سری چیزایی هم که میگم رندومه به خاطر اینکه فرست ایمپرشن چیزی نبود که بگم متن داره یا متن در بیارم. من همینجوری حالا چند دقیقه هم رکورد میکنم این حرفا، گفتم بذار یه کلیپ ببینم، بذار همینطوری متال هلسینگ ببینم یه نفر چجوری داره بازی میکنه. و پسر من فقط اون گیم پلی کسایی دیدم که جزو تاپ 1% و اون کسایی که اینطوری سندم هولی شت چه وضعی بود. یعنی خدا رو شکر این گیم آپشن همیشه 16 ایکس بودن رو داشته یا اضافه کرده، چون بالاخره خب نصف حالش موزیکاشه. خب خیلی حیفه تو لذت نبری از اون چیزه. به نظرم چیز بدی نیست که شما یک بار کل بازی رو با اون تنظیمات برید که استراکچرش رو متوجه شید، اون لذت رو ببرید و کردیتو که دیدید بازی رو نبندید و نه اینکه واسه ترای هارد کردن برید سراغش، ولی یه دور دیگه برید، به خاطر اینکه اگه اون آپشن روشن کنی به نظر من یه سری جا اون نبوغ قضیه گرفته میشه و حتی لذتش هست. حالا چرا میگم نبوغ؟ الان میگم ببینید من اونطوری از اول 16 باشه که من خودم حال نمی‌کردم، ولی خب قطعا نیاز داشتم همینطوری بازی کنم، چیل کنم تا دور صبح بشه، هم که روشن می‌کردم اون موزیک بنگره، یه چیزی بازی کنیم، موزیکی هم مثلا پخش دیگه. لیگ اف لجند که ندارم، اینو ندارم، اونو ندارم، اشکالی نداره. حالا اصلا چرا میگم نبوغ داره؟ چرا هوشمندانه است؟ ببینید خیلی خوب شما رو تو کور بازی میندازه و حالتون میده به اون سمتی که میخواد و شکلی که باید بازی کردنه. اولا که ترانزیشن موزیک و جابجا شدن بین کمبوها و اضافه شدن اینسترومنت و وکال و اینا چقدر تمیزه. یعنی 5% موقع یه جوریه که ممکنه یهویی باشه و خیلی بد به نظر یهویی قد شه، ولی عالیه به کل. حتی بهتون گفتم شکل یاد دادن به شما هم از طریق اون تورمنت هاست دیگه، چیزی که جلوتر گفتم ریوارد اینجا این حرفا میاد. اولش میگه آقا بیا صفر روی ریتم بکش کیل بگیر، بعد تو به این عادت میکنی دیگه، بالاخره ذهن عادت میکنه. بعد تازه میاد اینطوری هم میکنه، میگه خب من یه مولتی پلییر دارم، تو کمبو که بزنی مولتی پلییر که بگیری بیس اضافه میشه، وکال اضافه میشه و تو رو هی بیشتر و بیشتر و بیشتر و بیشتر
هول میده سمت اون چیزه و درگیر شدن با این چیزا خب خیلی لذت بخشه. از اون طرف میاد مثلا یه سری جا چطوری تو رو پانیش میکنه یا پانیش نمیکنه که هنوز بیشتر لذت ببری. مثلا میگم تو نیازی نیست فقط روی که تیر میزنی حتما به انمی بخوره تیرت، صرفا کافیه پزتو رو تیر بزنی، نیازی نیست حتما تارگت داشته باشی و اینجوری دائما تو کل میشن تو میتونی از نظر ذهنی به اون بی پی ام و ریتم عادت کنی که باعث بشه فوکست روی اون چیزه، نه از نظر ویژوالی که مثلا من خودم اول گیم باز دوباره همون مشکلی 2 سال پیش داشتم که نمیدونستم به چی نگاه کنم یا به چی فوکس کنم. دیگه تو یه مقدار خیال راحت بشه که ذهن به بی پی ام عادت کنه یا با اون ریتم یا هر چی که هست، اینطوری تو میتونی ایم تو بگیری، بازیتو بکنی، به این ور اونور نگاه، به این انوایرمنت نگاه کنی، اصلا کاری به چه میدونم رو زهرماری که میاد میگه الان بزن نداشته باشی. ولی سر این قضیه وپن سواب من خودم زیاد با وپن سواب بازی نکردم، حقیقتش مغزم نمیکشید. یکی از فان ترین چیزاست چه پلی دادن چه حتی دیدن یک نفر دیگه تو دوم یا هر گیم که این قضیه وپن سواب داره، مثلا تا حدی که به نظرم تو میتونی یه تاپ 5 درست کنی. آقا تاپ 5 گیمایی که وپن سواب توش حال میده، گیم پلی هول محور وپن سواب فکر کنم کم نداریم که پلیرهای حرفه‌ای متد اصلیشون همون هی وپن عوض کردن باشه و توف اصلا روتیشنی که میتونی بهشون بدی یا حرکتایی که میشه زد فوق العاده است. فقط اینجا توی این بازی به خاطر اون آن بیت بودنه یا تفاوت انیمیشنات یا هر دوتا ریتم باید بزنی یا هر چی که بود، یهو انگار ماسل مموری من میپرید، انگار مغزم نمیکشید و وپن سواب کنم. من 2 سال پیش که مثلا تا وسط بازی رفته بودم با وپن سواب اوکی بودم، الان اینجوری هم که لاست ما گیمینگ اسکیلز دیگه کارش نمیشه کرد و حالا اینو یه ذره تجربه فرق میکنه. اگه شما بازی کردید شما چقدر از این قضیه وپن سواب استفاده میکردید یا کلا پلی استایلاتون حول محور همچین قضیه‌ای بود؟ به خاطر اینکه اصلا بازی خب سیجیل میده، میگه هر بار که تو وپن سواب میکنی تا 8 تا تیر نیازی ریلود کنی، اصلا ریلود از بین میره قشنگ. یه حرکتایی میتونی تو بزنی که شاید یک سری جاها آن بالانس بازی رو واسه خود راحت کنی. حالا سر بالانس صحبت کردم، از یک طرف که بازی میخواد با ظرافت بازی کنی، چه میدونم بینش هیچی نزنی، کاش یک سری چیزایی میذاش که سخت‌تر بود بینش بزنی این حرفا. و جلوتر گفتم سیستم پوینت دادن بازی و اینکه تو رو میخواد هول بده به چه سمتی، چه جوری بازی کنی، مثلا چه میدونم چه کارهایی چه پارامترهایی هست که به تو اسکور بیشتری بده. 2 سال پیش فرق میکرد، الان من نمیتونم راجع به این قضیه صحبت کنم، باید پیگیر اون کسایی که نرد پچنوتن یا هاردکور پلگر این گیمن بشم که بفهمم چی شده چی نشده دقیقاً. ولی اون شکلی که مثلا من 2 سال پیش بازی میکردم و یا 26 میلیون پوینت میگرفتم، مثلا همین چند روز پیش دوباره بازی کردم نمیتونستم حرکتو بزنم، یا همون جوری بازی میکردم اینا مثلا کاملا اون اسکور فرق کنه. نمیدونم پارامترها دقیقاً چه جوری عوض شدن، چی اولویت داره چی اولویت نداره. ببین مثلا چی اونه، اگه ویدیو آرمور کور 6 دیده باشید راجع به اون صحبت کردم و یه نقدی هم بود که همه داشتن به اون، من مشکلی نداشتم، ولی خب صرفا باید متوجه بشی دیگه هر میشن چون پارامترهای مختلفی داشت که مثلا به تو اس پلاس بده، یه جا سریعتر بودن بوده، یه جا اون استلفی بودن بوده، یه جا چه بدونم یه جا این بوده که تیر کمتری خرج کنی، یه جا اصلا تیر هر چقدر خرج کنی فرق نمیکنه بازم اس پلاس رو قرار بده، باعث میشد که تو هر دفعه انگار گیچی. خب اینجوری باشه که پارامتر چیه بالاخره من کلا متوجه نمیشه. اینجا باز حداقل اینجوری که کل گیم میدونی یه پارامتر مشخصی داره، اگر دوباره سری قضیه ریبالانس نره، چون مثلا اینکه دی ال سی دریم آفتر 20 که میاد اسکور همه صفر میشه اونطوری که من خوندم و کلا یه بار دوباره بالانس میکنن این سیستم پوینت دادن اینا. اوکیه در نهایت تو معمولی ترین حالتی که بازی کنید باز لذت میبرید از اینکه ببینید اوکی من بین 10,000 نفر اول بازیم مثلا 10 نفر اول ولش یا انقدر فاصله دارم باهاشون یا مثلا ترای میدم بازم اسکور بیشتری میگیرم، میگن که اوکی دیگه. اصلا میچی آقا من بازی اینطوری زیاد پلی دادم و راجع بهشون صحبت هم کردم. همین آخرش فرندز ورسس فرندز بود که گفتم این حرفو. این جور بازی‌ها که بازی می‌کنی حتی اگه خوب هم نباشه ولی این فرصت بهت میده که جدای از لذت بردن دائما به این فکر کنی که چه چیزایی میتونه بهش اضافه بشه و اینترست نشون میدی به این قضیه، بازم چند قدم جلوتره تا اینکه پلی بدی خوش نگذره اهمیت هم ندی و بیخیال شی. به نظر من تو این بازی که بازی می‌کنی تو اینطوری که اوکی این پتانسیلش الان خود من حداقل 2 سال ویدیو میتونم بدم فقط از پتانسیل این بازی و اینکه چه کارایی میشه با این کرد. این خودش چند قدم جلوتره میدونی. این که من میام الان انقدر دارم به این اثر توجه میکنم به جای که 5 6 دقیقه صحبت کنم بگم یه چیز اوریج رو به بالا بود تمام شده رفت، دارم میگم آقا این ایراداشه این خوبیاشه اینجوری اونجوریه و اینقدر تونستم بهش توجه کنم خودش جای بحث داره. حالا جدا از این که واسه تکراری انمیا بلند میشن موزیک بلند میشه. موزیک گفتم چرا موزیکاش رو اسپاتیفای نیست؟ من موزیکاشو می‌خواستم چنل بذارم اینجوریام که چرا اصلا روی اسپاتیفای نیست. خدایا یه سری چیزا همینطوری میگم یادداشت کردم فکر کنم
دیگه چیزی نمونده باشه. گرافیک و دایرکشن یکم نیستم حقیقتا، ولی خب از بی پی ام اوکی تره. اصلا اونجا دیگه چشمو وحشتناک اذیت می‌کرد. حالا یه سری جاها توی میتونی بگی تکسچرها چه بدونم خشک لایتینگ، ولی اوکیه. از اونجا که منطقی به نظر میاد شاید اصلا تو اولویت هم نیستا، مخصوصا که دی ال سی هم فعلا نرفتم و از اونجایی که 5 تا ترک جدید هم میگیریم با 2 تا دی ال سی دیگه، شاید یه تحلیل موزیک براش درست کردم و یه واکتور دیگه براش گذاشتم، یه ریویو ریز دیگه براش رفتم. حالا باید ببینیم چیکار می‌کنیم. تحلیلم حالا اسمش درست نیست، بیشتر اون واکنش اولیه من به اون چیز و حسی که اون موزیکا میده و فرست ایمپرشن دیگه. برید تحلیل موزیکا کوشش بدید متوجه میشید چی میگم. به نظرم موزیکا میتونستن بعضا دایرکشن متفاوت تری داشته باشن یا چیز متفاوتی اون تو بذارن، مثلا که اگه متال گوش نداده باشید، حتی اگه گوش داده باشید یک سری چیزا تکرارش اذیت کننده میشه. اینطور که من خودم حس کردم. تازه از بقیه مخاطبا متوجه شدم تو گذر این 2 سالی که گذشته و هر از گاهی خب نیمچه نگاهی به گیم انداختم بالاخره، چون تقریبا موزیک از نظرهای مختلفی مشابهن. از اون طرف چه بدونم انوایرمنت بازی حتی این اونور مشابهه، حس تکراری بودن میده. انمیا همه چی ممکنه خسته کننده بشه، هیچ همه چیزها تو هم بلند بشه. مثلا تو پشت سر هم که داری 2 ساعت بازی میکنی، موزیکا رو که گوش میدی، اینجوری که خب چرا یه سری موزیکا که اولا که یه دونه بیشتر نیست، مثلا تورمنتا یه موزیک بیشتر نیست، مثلا جدا از اون چرا من تو این 2 ساعت حس میکنم دارم یه آهنگ گوش میدم که حالا این بستگی به خودتون داره. برای منم حتی اونقدر طوری نبود که بخوام پشت سرم بازی کنم. همون اول ویدیو گفتم من یه چیزی اون وسط مسطام تقریبا، یعنی اینطوری هم حتی که وقت داشته باشم هم مثلا نمیخوام پشت سر هم بازی کنم، مگه که یه میشن رو چندین بار بخوام پشت سر هم بازی کنم به یه هدف دیگه، یعنی برای اون پوینته. بحثی نیستش که اصلا آهنگ بده ها، بحث اینه که چقدر اون آهنگو دوست داری یا خوشت بیاد که بخواد تو چه مدتی هی بشنویش پشت سر هم. برای همین میگم دی ال سی ها هم کاش 5 تا موزیک 3 تا موزیک هم رایگان اضافه میشد و موزیکای داسک و اون لایسنسی ها چقدر کمک میکنه که آدم رفرش بشه و یه بخشی از اون رفرش شدن و لذت پشتون پول قایم شده دیگه. چی میشه بود الان مثلا میگم سر همین قضیه موزیک دوباره اشاره کنم به باسا که تکراریان و این حرفا. شما اینطوری که آقا یک سری جا احمقانه میمیری، چرا؟ به خاطر اینکه بورینگه، خسته کننده است، مثلا اومد یا باهاش اینتراکت نمیکنی یا صرفا اچ پی باسه الکی بیشتر شده انگار داره درگ میکنه خودشو، اینطوری که آقا شل میکنه احمقانه میمیری. من دارم یه سناریو میشینم. خب این مثلا حس پروگرشن هی سخت‌تر شدن واسه اینکه هی میری جلوتر باعث میشه که آقا یه حس بد و قابل توجهی رو بده و اونم چیزی نیست در رابطه با ریزورکت. حالا چرا؟ این دقیقاً جایی که متوجه حرفم میشید اگه بازی کرده باشید. آقا تو حال نمی‌کنی ریزورکت رو بزنی، خب ولی تو فکر می‌کنی به این که کل اون میشن رو بعد از اول بری درجا ریزورکت می‌کنی که باسو بزنی و فقط بری میشن بعدی. چرا؟ اینطوری که آقا من این موزیک رو بعد کلا دوباره از اول بشم و این میشن رو بعد دوباره کلا از اول برم نمیخوام و به نظرم نباید اینطوری باشه و چندین چیزی که تو ویدیو تا الان اشاره کردم مشخصا عامل این قضیه است، ولی همه اینا سوار میشه که برسه روی این قضیه. تو حتی بار اولی که داری بازی می‌کنی ممکنه نخوای ریزورکت رو نزنی به خاطر اینکه به این فکر می‌کنی که میشه من داد دوباره برم، چرا؟ چون ممکنه حال نده، یا اگه بری صرفا به خاطر این میری که یه بار با اون استراکچر آشنا شدی حالا می‌خوای بهتر پلی بدی و به نظرم نباید یه بازی اینطوری باشه که تو همون لحظه‌ای که داری بازی می‌کنی اون میشنا دلت نخواد دوباره بری و مثلا یه بار دیگه ترای بدی. اوکی دیگه، چی بگم، صرفا چیزای قابل اشاریه که حالا جای بحث داره. یه چیزی رندومی که این وسط نوشتم، کاتسینا اوکی بودن، حداقل توجه منو جذب می‌کرد که بهش کامل نگاه کنم. اون شکل کاتسینا رو من دوست داشتم، یعنی حداقل کاتسینا اوکی بود. اینو برگشتم گفتم که یه چیزی که دوست داشتم حداقل اینه که نیاز نیست فقط انمیا رو بیت بزنی، در حال حرکت دائما میتونی بزنی و به اون عادت به ریتم و این حرفا هم کمک میکنه. میدونی کور قضیه اینقدر خوبه که به اندازه کافی درگیر کننده است. اگه زود بلند نشه چیزا تو هم، از پکیج متال هلسینگر شما میتونید لذت ببرید برای 1 تا 2 تا پلی ترو، ولی بیشتر از اون بستگی داره که مثلا به چه هدفی بهش نگاه کنید. یه بار بخواید بازی کنید که کلا خود 2 ساعت بیشتر نیست، ولی میشه تا 10 ساعت اون لذت رو برد. از اونجا به بعد دیگه میشه رقابت با بقیه پلیرها و شاید حتی بگید خب یعنی چی پس دیفیکالتی چی؟ دیفیکالتی نمیمونه، ولی به خاطر محدود بودن آپشن‌ها و یه سری مسائل و صرفا طولانی کردن اون میشنه حالا با اون مشکلات و چیزایی که کنار هم قرار میگیرن، ولی به نظر خسته کننده تر میشه فقط و فانش رو میگیره. فانش به جای اون دیفیکالتی میتونه این باشه که روی مثلا نهایت بیست مود یا حالا اما دیگه کم کمش گوت مود بری مثلا پوینت بگیری و اون پوینت گرفتنه و اون شکلی که چقدر سرعت داشته باشه، چه جوری بزنی، یادت باشه بمبا کجاست، هیلا کجاست، همه اونا رو بزنی، همه اسکورا رو بگیری و اینقدر حال میده که دیگه رو لمپ مود که ایزی مود باشه رو اونم بری بازی کنی مثلا باز حال میده. در نهایت دیگه اونقدر چیز دیگه نمیمونه بخوام راجعش صحبت کنم. میگم یه ذره دوست داشتم
ویدیو کوتاه باشه. اصلا فکر می‌کردم راجع به متال هلسینگر مثلا 10 دقیقه بیشتر صحبت نکنم، ولی اینطوری بودم که ممکنه کلا دست روش نذارم به خاطر اینکه مثلا اثری نیستش که شاید بخوام چندین تا ویدیو دیگه ازش بدم، ولی اون چیزی که تو فول گیم گفتم رو شاید مثلا یه پلی تروی دیگه بذارم واسه چالش تاپ 10 مثلا ببینیم میتونیم تاپ 10 بشیم تو دنیا یا نه. رو دیفیکالتی گوتو و 20 لمبو شاید بذارم شاید نذارم، ولی لمبو من معمولا بیشتر برای این میرم که مثلا حالت تمرینی طور داشته باشه. این هم یه سیکوئل از این گیم به نظر من میتونه فوق العاده باشه، رو خیلی چیزا میتونن مانورن و سوار بشن. خوبیای بدی خودشو داره، ولی گیمیه که تو بدترین حالت احتمالاً 3 از 5 بهش بدم، تو بهترین حالت 3.5 از 5. من در نهایت از اون تجربه 10 ساعته که داشتم لذت بردم، ولی اون لذت بیشتر از این نبوده. نظر شما راجع به این گیم چیه؟ اصلا رفتید گیمو نرفتید تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید؟ و حالا که اینو گفتم اگر نرفتید و تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید، آیا این ویدیو داره باعث میشه که بخواید از اثر فاصله بگیرید؟ نکنید به نظرم، به خاطر اینکه میگم تجربه کوتاهه، بهش فرصت بدید. حتی اگر نمیخریدش رو گیم پس اومد دوباره، رو پلی استیشن پلاس اومد، یا پایرت بزنید آقا لنگره بردار بزن وسط دریا دیگه، قلابتو بنداز و متال هلسینگر رو دانلود کن و یه امتحانی بکن. اگر که امتحان کردید زیر کامنت همین ویدیو بزن، من منتظر شما خواهم بود و چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.